و در رابطه با برنامه هسته‌ای ایران، رافائل گروسی، مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، در گزارش دوره‌ای خودش به شورای حکام این نهاد از عدم همکاری جمهوری اسلامی ابراز نارضایتی شدید کرد، در شرایطی که گزارش‌ها حاکی بریتانیا، آلمان و فرانسه قصد دارند پیشنویس قطعنامه علیه جمهوری اسلامی را این هفته در شورای حکام به رأی بگذارند. هفته پیش گزارش شده بود که آمریکا مخالف ارائه چنین قطعنامه‌ای. همراه هستیم با همکارم گیتا یان از وزارت امور خارجه آمریکا. گیتا، دلیل مخالفت دولت بایدن با قطعنامه پیشنهادی ترویکای اروپا چه هست؟ و عذر میخوام، قطعنامه احتمالی آژانس علیه جمهوری اسلامی، و ممکنه دولت بایدن نظرش رو عوض کنه؟ خب دلیلش این هست که آمریکا میگه جمهوری اسلامی میتونه شدت عمل به خرج بده، یعنی واکنش بسیار شدید نشون بده، کما اینکه آخرین بار که قطعنامه توبیخی علیه جمهوری اسلامی صادر شد در شورای حکام، جمهوری اسلامی 60% رو بیشتر شروع کرد، اورانیوم 60% رو بیشتر تولید کرد و همینطور در گذشته هم همینطور بوده. بنابراین میگه که باز جمهوری اسلامی میتونه یه همچین کاری انجام بده. حالا الان دیپلمات‌های اروپایی میگن که احتمال داره که آمریکا از مخالفت خودش صرف نظر کنه و بیاد با اونها همراه بشه. این رو شبکه تلویزیونی فرانسه 24 به نقل از این دیپلمات‌ها گفته. حالا این کشور بریتانیا، آلمان و فرانسه میگن که ظاهراً خیلی دیگه کلافه شدن از اینکه طی این مدت حداقل یک سال و نیم گذشته جمهوری اسلامی هی بیشتر و بیشتر کارهای اتمیشو پیش برده، اما به خاطر نظر آمریکا هیچ کاری علیه اون نشده و اروپایی‌ها میگن که دیگه بس هستش. حالا پیشنویس قطعنامه رو این هفته میگن که به رأی خواهد گذاشت. جلسه تا جمعه هست، پس بنابراین تا اون موقع باید انتظارشو داشت. حالا گروسی در گزارشش از کلمات خیلی تندی استفاده کرده، مثلا از کلمه باید جمهوری اسلامی این کار رو بکنه یا اون کار رو بکنه خیلی استفاده کرده، قبلا آنچنان ندیده بودیم، از کلمه ضروری، از کلمه فوری، در رابطه با اینکه هنوز در مورد ترقوزاباد و ورامین جواب نداده، در مورد اینکه هنوز کارشناسایی که رد کرده بود و دوباره نپذیرفته و دوربین ها رو هنوز نصب نکرده، اینا همه چیزاییه که گروسی خواسته بوده و میگه ما اطلاعاتمون الان نسبت به برنامه اتمی جمهوری اسلامی خیلی کم هستش و کورکورانه هیچ چیزی رو نمیتونم بپذیرم. اگر این تایید رو از من میخواهید که ما با ایران درگیر همان موضوعهای پیشین هستیم، باید بگویم گامهایی به پیش برداشتیم. البته جمهوری اسلامی با همه چیزهای پیشنهادی من توافق نکرده. ما به گفتگوهای فنی نیاز داریم. روشن‌تر بگویم که این موضوع را تایید میکنم. چند عامل خارجی هستند که ممکن است تاثیرگذار باشند، اما گفتگوها سازنده بوده. با این حال من پای گزارشی را امضا نخواهم کرد که در آن گفته شود جمهوری اسلامی ایران چه تعداد سانتریفیوژ دارد، چون اطلاع دقیقی ندارم. تغییرات از سال 2015 بسیار زیاد بوده. آن سال ما دقیقاً همه چیز را می‌دانستیم. من البته آن موقع مدیر کل آژانس نبودم، اما آژانس دقیقاً می‌دانست ایران چه دارد، چه تعداد سانتریفیوژ دارد و از چه نوع، میزان مواد هسته‌ای چقدر بود. حالا در این باره‌ها فقط می‌توانیم حدس بزنیم. بله، اینطوره. کارشناسان ایمنی من تلاش دارند از قضیه سر در بیاورند. گروسی به شورای حکام گفته که با علی باقری کنی که فعلا کفیل وزیر امور خارجه، وزارت امور خارجه هست، تماس داشته و قرار شده که باز گفتگوها رو با هم ادامه بدن.